ببین یعنی الان که شما دیگه این دکمه رو احتیاج نداری، میتونی بیای اینجا یه دونه ویو اد کنی. من ویو رو اصلا همینجوری کج میذارم اینجا. خب رنگش هم حالا هر چیزی که میخوای خودت بذار. بعد اینجا به جای اینکه این رد ویو رو بیای لیزی اینیشیال کنی، یه دونه آتلت بگیر بگو این رد ویوه کانکت. این هم دیگه احتیاج نداری. باتنی هم که نداری که اکشن بخواد. اوکی همچنین دو خط. تازه من الان اینو بردم توی فانکشن، اگه همین دو خط رو میبرم توی می نوشتم مثلا یه دو خط دیگه هم کم میشه. حتی اینجوری بهتره. خب حالا فقط اینی که من نوشتم بالای صفحه، نصفه بالای صفحه است. من یک چیز میخوام برای نصفه پایین صفحه. درسته؟ خب چیکار کنم؟ نصفه پایین صفحه شما میشه. ببین شما باید وقتی که میخوای یه چیزی رو فریمش رو مشخص کنی 4 تا مؤلفه بهش بدی: x y w h. حالا من میتونم بیام اینا رو x و y و w h رو بهش بدم. میتونم یه کار دیگه کنم. من میام میگم red view گوش کن red view dot frame مساوی view dot frame. یعنی اول میام فولش میکنم. خب چون تنها فرقی که این دوتا با هم دیگه دارن چیه؟ این که red view dot frame dot size dot height مساوی view dot frame dot height تقسیم بر 2. اگه بخوام نسبه بالایی صفحه رو داشته باشم. اگر اون یکی هم بخوام یعنی ایگرگش هم بخوام تغییر بدم dot frame dot origin dot y مساوی همین. یکم اینجوری هم کد کمتره، همین که معلومه چیکار داری میکنی. اوریجین یعنی مختصر. بیا الان رفت نصفه پایینی صفحه قرمز شد. اگه به چرخونمش هم باز درست شده. جالب. نسبه 8 خود مثل این خود به خود درست شد. جالب. من مثلا یه ساعت پیش داشتم این درس می‌دیدم، این در حدی خراب بود که نداشت اصلا این شورتکات‌های اینو. حالا فیلماش هست. الان نه تنها داره بلکه کارم میکنه. نمیدونم آپدیتی کردیم وسط. خب این از این. پس این دیگه خودش میاد اینجا همیشه این نصفه پایین صفحه رو پر میکنه. درسته؟ نصفه پایین نصفه پایین نصفه پایین. خب حالا میخوام چیکار کنم؟ ببین بچه‌ها دوباره یکی دیگه از مشکلاتتون اینه که همش فکر کنی خیلی سوال سخته. 2 ساعت میشینی فکر میکنی که باید چیکار کنی. نمیدونم اینا. اگر شما بتونی سوال رو قشنگ خیلی راحت بفهمی جواب همون سواله. چون قرار نیست که شما کاری بکنی، یعنی خود شخصت کاری بکنی که کامپیوتر پس کارش چیه؟ سوال بهش میگی جواب بهت میگی. لازم که جواب بهش بگی. اوکی؟ یعنی مثلا الان شما میخوای ببینی که این چجوری میتونی اینو بندازی این وسط. این چجوری میتونی بندازی این وسط. این وسط اینجا اینو ولی بندازی این وسط. الان به اون فرمولش رو میخوای چیکار کنی؟ وقتی رسیدی اونجا اول باید سفر تقسیم 4 کنیم. خب 1/4 بعد سفر خود رو از اون تقسیم 4 کنیم. دقیقا میشه اون نقطه مرکزی چه مرکزش کنیم. بعد چیز کنیم دیگه 1/4 سمت چپ با 1/4 سمت راست باز 1/2 رو بگیریم. 1/2 مربعه. 1/2 مربع رو بگیریم. بریم بالا 1/2 بگیریم بریم اینور. خب اینایی که داره میگه اینا جوابشه.
تو که نباید جوابشو بنویسی اونجا که اون برات نشون بده. خب تو همون سوالو بنویس، اون خودش برات انجام میده. اوکی؟ میدونی چی میگم؟ یا نه؟ میدونم چی میگم، چجوریه؟ نگاه کن پس. سوال ساده اول بنویس واسه خودت. من اون پایینشی که نوشتم ولی بالاش قرار شد چی داشته باشیم؟ نصفه بالا. خب سمت چپ. خب این سمت چپ خودش داره نشون میده که بالا هم باید نصفه سمت چپ باشی. درسته؟ سمت چپ وسطش، وسط سمت چپ یه مربع باشه به ضلع مثلا W. اوکی؟ خب همینو بنویس. چرا سعی می‌کنی تو الان می‌بینی چیکار کردی؟ تو اومدی اینو ضرب کردی توی این شد 1/4 خودت داری حساب می‌کنی. بعد گفتی اینو چجوری به دست بیارم؟ 1/2 ضرب کردی تو این، مثلا یه عددی منها کردی، یه عددی به دست اومد، بعد حالا مربع رو که مثلا کشیدی، اینو دیگه اینو حداقل زحمتش نمی‌دی به خود کامپیوتر که بعد بکشی. گرچه اینم من مطمئنم اگه کدش رو می‌زدی مربع نمی‌کشی، خودت دستی مساوی هم قرار می‌دی زلش. اوکی؟ فانکشن مربع، آبجکت مربع داره. نه الان بذار کد رو بزنم. هم بذار کد رو بزنم بهت میگم من فرق منظورم چیه. ولی حداقل تا اینجاشو که قبول داری که خودت داشتی حساب می‌کردی با ریاضیات. چرا این کارو می‌کنی؟ همینو بنویس. الان من این چجوری بنویسم؟ چجوری درست کنم اینجا؟ چرا نمی‌دونی؟ تیکه اولش رو چجوری بنویسم؟ این تیکه. خب کو اصلا مثلا فرض کن الان من می‌خواستم نصفه بالای صفحه رو سبز کنم. چجوری میتونم الان نصفه بالای صفحه رو سبز کنم؟ الان بکن اونجا رو. فریم هایت چیو؟ ریویو که اون پایینه اصلا باید باشه. ریویو که پایینه اصلا کسی به ریویو کاری نداره. می‌بینی؟ باید یه فریم جدید بسازی. ولی چرا نمی‌ساختی تا الان؟ چون حذفش می‌کردی. الان دیدی ازش سوال پرسیدم گفتم الان مثلا فرض کن می‌خوام سبزش کنم. خودم نگفتم چیو. بعد گفتش که خب هایتشو بکن فلان. هایت چیو؟ یه چیز بساز اونجا بذار اونجا بعد هایتشو حالا هر کاری خاصی بکن. خب من میام یه ویو میندازم اینجا. اسمشو میذارم مثلا تاپ کانتینر. یعنی اینکه قرار فقط یه چیزایی توش باشه. ویو خاصی نیست. تاپ کانتینر. آوتلت کانکت. اوکی. میام اینجا توی این مثلا ویل لیات سابیوزیه، حالا بعدا میتونیم فانکشنش کنیم. میگم تاپ کانتینر دات فریم مساوی ویو دات فریم، یعنی اندازه کلش میشه یه دفعه. بعد میگم تاپ کانتینر دات فریم دات سایز دات هایت مساوی ویو دات فریم دات هایت تقسیم بر 2. همون شد. اوکی. حالا اینم رنگشو یه ذره الان بالاش سفید شد، رنگشو مثلا میذارم یه توسی کم رنگ که هم ببینیمش هم نبینیمش. خیلی خوب. پس این الان تازه شد نصفه بالا. نصفه بالا رو الان تو به دست آوردی. خب بله بله. سمت چپ. سمت چپ یعنی نصفه سمت چپ دیگه. خب نصفه سمت چپ رو چجوری به دست بیارم؟ باز دوباره شد. این اصلا کلا سیستمش همینجوریه. 2 ساعت من توضیح میدم دوباره همونی که 2 ساعت پیش گفتم میگم. این چیو؟ این فریم جدیده. تو به این چی کار داری؟ یه جدید. الان فرض کن من گفتم نصفه بالا سمت چپ رو قهوه‌ای کن. خب تو باید پیش تو ذهنت بگی که خب اگه گفت مثلا یه 2 دقیقه بعد گفت حالا نصفه بالا سمت راست تو مثلا یه رنگ دیگه کن چیکار کنم؟ پس بسازش. آره بساز. میشه مثلا چی میشه پول خرج میشه مثلا ویو زیاد بسازی. هیچی نمیشه. اوکی. برق زیاد میاد. اینو میزنم مثلا تاپ لفت کانتینر.
کانکت. خب تاپ لفت کانتینر رو چی باید بزنم فریماشو؟ ریت 2 و تاپ لفت کانتینر دات فریم مساویه تاپ کانتینر، نه ویو اصلی، تاپ کانتینر یعنی همون که اون بالاه، دات فریم تاپ لفت دات فریم دات سایز دات ویت مساویه تاپ کانتینر دات فریم دات ویت تقسیم بر 2. اینم رنگشو میذارم مثلا یه آبیه کم رنگ. توی برنامه واقعی شما بودین بازم انقدر فریم میساختیم. آره شما میگفتیم حافظه رو مدیریت کنیم، چقدر حافظه. اوکی باید ببین کاست بنفیت همینه، یعنی باید ببین چقدر هزینه داره چقدر مزایا داره. اوکی باید ببین اگه مزایاش میچربید به هزینه‌هاش باید هزینه کنی. الان مثلا جاوا با پی اچ پی کدوم بهتره؟ من دیدم پیشتی میزدم، پیشتی زبانش عجیب غریب هست ولی جاوا خیلی درست. لنگویجش یعنی بدتره دیگه، ولی پرفورمنس جاوا خیلی بیشتره. چرا؟ همه جور نه چرا؟ نه نزدیک‌تر به سطح. نه این که تازه یه ویرچوال ماشین هم میخواد جاوا. به خاطر اینکه جاوا وقتی که رانش میکنی همون اول میاد یه 500 مگ از مموری تو میگیره، بعد توش هر کار میخواد میکنه. خب اونتا پی اچ پی نمیگیره، هر چقدر که نیاز داره میگیره ول میکنه، میگیره ول. بعد همین گرفتن و ول کردن وقتی که ریکوست های سایتت خیلی زیاد باشه، یعنی هی داره میگیره هی ول میکنه، همین پدرش در میاره. بعد سایتی که چیز اول با پی اچ پی میزنی چقدر خوب و تمیز، مثلا یه پنلیه که 5 تا ادمین داره، مثلا 100 نفرم میرن میبینن. ولی به مثلا که یه ذره ریکوستش میره بالا باید بگنش جاوا، چون نمیکشه، باید مموری رو یه دفعه بهش بدی. اوکی باید ببینی کدومش بعد میارزه. بعد تو الان ممکنه بگی که عجب مموری رو داره میگیره 500 مگ از 1 گیگ مثلا. دوباره ما برای اینکه سرعت بره بالا مجبوریم مموری رو بگیریم. ولی یه راه دیگه از همش خودمون درست بکنیم. جاوا یه لنگویج بخوای درست کنی. نه من خب الان هم همینه. این چند تا ویو خالی، ویو که اصلا چیزی نیست، ویو فقط الان شما وقتی اینو میزنی یعنی یه رکتنگل 4 تا عدد. خب این 4 تا عدد رو یه بار از توی اون ایکس ام ال حالا یا از توی اون کدی که زدی میخونه میده به جی پی یو رندر میکنه میذاره رو صفحه، تموم شد، اصلا چیزی تو مموری نیست. الان ما داریم می‌بینیم 4 تا اینتیجر، 4 تا عدد اینتیجر می چقدر مموری مصرف میکنه. آبجکت مثلا ویدیو نیست که مثلا تو نگهش داری اون تو پدرش در میاد. از جی پی یو تعیین میشه. از جی پی یو خودت هم مصرف میشه، چون باید 2 ساعت بشینی کدا رو بزنی اگر این کارو نکنی. اوکی خیلی خوب. حالا این الان چی اسمش؟ اینی که گذاشتیم تاپ لفت و کدش هم زدم یه رانم میدیم. درست بود دیگه. اینم تاپ لفت. خب حالا وسط اون اینو پس الان انجام بدیم. اینم انجام بدیم. اینو چجوری انجام بدیم؟ حالا اینو فرض کن که چون الان وسطش هم به دست آوردیم چیو بذاریم وسطش. اول بریم یه مربع درست کنیم. یه مربع. یه دونه دیگه میندازم توی این وسط بالا سمت چپ. یه ذرم اینو بکنیم که مثلا زیر مجموعه یه فریم باشه. بعد چرا؟ مثلا میتونی مثلا همین کاری که دارم میکنم و به صورت یه فریم ورک خودت در بیاری. بعد فریم ورکت میتونه یه XML توش باشه که داره اینا رو از توش لود میکنه میخونه، میتونم کد باشه. برای کامپیوتر برای اون مموری هیچ فرق نداره که اونو از تو XML خونده ریخته تو مموری یا از توی فایل سویفت خونده ریخته تو مموری. به هر حال 4 تا عدده. اوکی اصلا چرا انقدر هزینه ها رو بردیم بالا؟ خب یه دونه ویو هم مثلا ویوهایی که با کد درست می‌کنه. هزینه‌اش چیزی نیست که بابا. ویو خیلی زیاد. جوگیر شدی. حالا یه چیز گفت هزینه‌اش میره بالا. ویو خیلی زیاد. خب نیاز نیست که هم از زیاد باشه. یعنی ویو بعد محاسبات هم نوشابه 27 گرم شکر توش داره.
اوکی 200 گرم شکر توش داره که خیلی هم شکر زیادی البته. اگه از هر نوشابه 1 گرم کم کنن کسی چیزی میفهمه؟ الان شما میدونید 27 گرمه اصلا میتونه معدت تشخیص بده مثلا چند گرم مثل شکر رفون توی 1 گرم اینقدر تو شیرینیش تاثیر میذاره؟ بعد از یه هفته خوردن نه مشخص نمیشه 1 گرمه دیگه شکر کوکائین نیست که 1 گرمش. خب ولی اگر هر کمپانی که داره الان مثلا نوشابه تولید میکنه بیاد 1 گرم کم کنه از نوشابه‌اش روزانه 1 میلیون تن شکر صرفه‌جویی میشه. خب اینم همینه، یعنی الان یه ذره است تویی که داری این استفاده میکنی نمیشه. اگر میخوای اسکیل کنی اینو مثلا توی یه ابعادی مثل ریکوست های پی اچ پی که 100 میلیون نفر دارن اون ریکوست رو میزنن، آره 1 کیلوبایت هم صرفه جویی کنی انگار چند گیگابایت صرفه جویی کردی. ولی این یه اپه، یه گوشی داری که ابر کامپیوتر تو دسته یارو، حالا 2 کیلوبایت مثلا اضافه تر چی میشه؟ تازه 2 کیلوبایت هم نمیشه، این در حد مثلا چند بیته، چند بیت، چند بایت. خیلی خوب این هم از این. خواستم چیکار کنم؟ این مربع از این یه آتب میگیریم اسمشو میذاریم اسکوئر ویو. اسکوئر ویو رو چیکار کنم؟ اول باید بکنمش اسکوئر. چجوری اسکوئرش کنم؟ به ضلع دبلیو، یه ضلع دبلیو اول من یه جا درست کنم let width مثلا let static width مساویه مثلا 50. اوکی اسم دبلیو رو گذاشتم استاتیک وید. بعد میام اینجا میگم که square view dot frame dot size dot width مساوی استاتیک وید. اوکی اینو قبول داری؟ حالا اینجا رو ببین الان اینو چی دیگه چی احتیاج دارم بزنم؟ square view dot frame dot size dot height مساویه دیدی؟ گفتم الله اگه همینم بود خودش حساب میکرد. اگه مربع نیست مساوی square view dot frame dot width هایتش مساوی ویتش. مربع مگه معنیش این نیست که هایتش مساوی ویتشه؟ خب تو چرا دوباره خودت میری مستقیم از روی اون میخونی؟ اوکی باز دوباره اینم خود حساب کردی دیدی؟ با اینکه این کامپیوتر میتونست برات حساب کنه. خب اینم مربع به ضلع فلان. فقط میمونه چی؟ این چجوری بزنم؟ square view dot center مساویه top left dot center. سنتر این هم طولی هم عرضی؟ هم طولی هم عرضی. چی میگه؟ سویفت بذاریم خود سنتر یعنی یه ایکس و ایگرگ، دو تا عدد. باید بزن 1/4 1/8 1/1000. همه اینا رو حالا فهمیدی؟ وقتی میری تو کار الان اینا همش به صورت تئوریه. مثلا من اینجا میام تو کنترلر میزنم بعد یا مثلا میگم که نه انویسیش میکنم فلان. وقتی بریم تو کار تازه میفهمی که اونا که یاد گرفتی مثلا الفبا بوده. کسی که الفبا بلده که نمیتونه بره سخنرانی کنه. که باید بری بگردی یه چیزایی هست بهش میگن best practice. از قبل معلومه که مثلا باید چی کار کنی. مثلا پیشنهاد دادم به این دلیل باید این کار بکنی. از NVC استفاده کنی. به این دلیل نباید از NVC استفاده کنی. الان NVC یکی از داغون‌ترین معماریایی که تو اپلیکیشن میشه ازش استفاده کرد. اپلیکیشن بزرگ. اپلیکیشن کوچیک در حد همینه که واقعا یه دکمه است میزنی که اون روزم بهتون نشون دادم دکمه رو گفتم میزنی مثلا چند میلیون هم دانلود داره. NVC خیلی سریع
مشخص معلومه هر چیزی کجاست و انجام میده. اپلیکیشن یه ذره بزرگ بشه، حالا میرین شما واردش میشین میبینید ویو کنترلرتون هی بزرگ میشه، مدل ترتمیز، مثلا فایلا ویو ترتمیز، مثلا ویو نمیسازین شما هیچ وقت، همش رو تو کنترلر میزنین. کنترلرت میبینی همینجوری داره بزرگ میشه، دلیگیت ها رو توش اضافه میکنی، دیتا سورس ها رو توش اضافه میکنی، 100 تا دلیگیت، تکست فیلد، تیبل ویو، کالکشن ویو میزنی، همه رو همین بزرگ میشه. از اون ور نمیدونم کارهایی که ویو باید انجام بده رو میدی کنترلر انجام بده، یه سری از کارا رو هم همینجوری فیزیبیلی مدل باید انجام بده ولی میدی به کنترلر، میبینی کنترلرت داره همینجوری بزرگ میشه، بعد کنترلر هیچ کاری نمیتونی بکنی. بعدا هم متوجه میشی که اصلا ویو و کنترلر طبق تعریفی که اپل کرده اصلا جدا نیستن. مدل ویو کنترلر نیست، مدل ویو کنترلر، ویو کنترلر به هم بست. اوکی. نه یعنی به جای اینکه اینجوری مدل ویو کنترلر واقعیت هم تفاوت خاصی با این ویو باشه، به جای اینکه اینجوری باشه همونجوری که من اول توضیح دادم خیلی ترتمیز و اینا، خب برای برنامه کوچیک اینجوری بعدا میفهمی که اینجوری نیست، این اینجوریه مدل، نه حالا من با سی اشو بیام اینجوری کنترلر اینجوری وصل مدل ویو کنترلر قرار نبود اینا به هم بست نباشن، این دوتا هم هم اصلا یکیه، قرار بود این دوتا به هم بست نباشن، یکی شد. اوکی؟ نویسی واسه همه چه شکلی باید بری از پترن بی استفاده کنیم، مثلا NVDM پلاس، NVDM آر یا وایپر، هر کدوم برای یه جا بدن. مثلا یه اپ، مثلا وایپر یه معماریه که خیلی ترتمیزه، قشنگ همه چی مشخصه، مثل این قاطی نمیشن با هم ولی پر از کلاس، یعنی به ازای هر یه دونه صفحه‌ای که می‌خوای بسازی 5 تا فایل باید درست کنی، فقط 5 تا فایل حداقل. خب بعد فکر کن یه هوب می‌خوای درست کنی مثلا 500 صفحه میشه، خب برای چی؟ بعد 2 ساعت هم مثلا طول می‌کشه، در صورتی که اونو می‌تونی با انگلیسی در از 10 دقیقه بزنی و خیلی هم تر و تمیز دیدی که اون مثلا هوبرزاده هیچ مشکلی هم نداشت. ولی شطرنج رو نمیتونی با انگلیسی بزنی یا فیسبوکو. اوکی؟ که هرچه همشون یه ساب کلاسی از انگلیسی. خیلی خوب. حالا بست پرکتیس ها رو باید ببینی. بعضیش هم مثل این اصلا بست پرکتیسی نداره. خودت باید انقدر بزنی یه دفعه بعد یه مدت دیگه دستت میاد که چی رو باید چه جوری بزنی. نامگذاریات مثلا چه جوری باشه، نمیدونم ارتباطاتت چه جوری باشه، کجا مموری رو مصرف کنی، کجا مموری مصرف نکنی، مثلا کجا سیو کنی رو فایل، کجا سیو نکنی رو فایل. خیلی از اینا دستت میاد. حالا برای اون یکی چی؟ مستطیله دو تا مربع الان اصلا بذار یه چیز دیگه هم نشون کنم. مثلا الان اگه سنتر مستطیله خب افقی نمونه چیز بگم دو عرض داریم. حالا همونی که ما مثلا میزنیم سنترمون حالا به سنترمون حالا این شکلی نمونه مختصاتشه، مختصات وسطشون میشه مثلا فرض کن این کلید رو می‌بینی، الان من میگم این کلید رو برو وصل کن وسط اون آینه، کدوبری میذاری کلید. چرا به اون چیزی که من گفتم ربطی داشت؟ گفتم اینو ببر بذار اون وسط، جهتش رو یه نفر دیگه مشخص کرد، طول عرض، حالا وسطش تو پوزیشنش رو بر اونجا، سایز داره با اوریجین رو ست کردم، الان من سایز رو که دست نزدم. مربع مثلا طول عرضش یکی ولی مستطیل طولش با عرضش فرق می‌کنه، در نتیجه اون مختصرش از اونجا الان این آبیه رو می‌بینی، مستطیل آبیه، من الان اینو می‌خوام بیارم بذارم پایین دست راست، کدوم ذلش کوچیک‌تره؟ کوچیک‌تر خواهد بود عرضش دیگه، چرا نگفتی طولش؟ من قبول بچرخه، کسی از راجع به اینکه بچرخه و نچرخه صحبت نکرد، همیشه آخرین استیتش هست، دیگه بچرخونیش دیگه اون. خب نگاه کن،
این گوگل. اوکی، میرم توی inspect element نکن، اینا رو میبینی؟ این باکس ها رو میبینی؟ کوچیک کنم، میبینی؟ این همین ویو است که ما الان داریم میسازیم. نکن توی این دوباره چند تا باکس، دوباره اینجا مثلا یه باکس دیگه است، دوباره توی این مثلا یه باکس دیگه است. میبینی؟ یه باکسی که سنتر اون مثلا با یه پدینگ میخواسته بده، دو تا باکس گذاشته، یه کوچیک‌تر سنتر، یه بزرگتر مثلا اون. دوباره میای اینجا، دوباره توی این چند تا باکس دیگه است، دوباره میای توی این، دوباره توی این چند تا باکس دیگه است. حالا شما می‌خواستی چیکار کنی؟ می‌خواستی این تکست فیلدر رو بندازی وسط صفحه اصلی. داشتی همین کارو می‌کردی دیگه، رد می‌کردی. الان فکر کردی مثلا مهندسای گوگل نمی‌تونستن حساب کنن که مثلا می‌خوان اینجای صفحه باشه چه فرمول ریاضی داره؟ میتونستن، ولی این کاری کردن که بعداً بتونن اینجوری بهش ریسپانسیوش کنن، بتونن یه دفعه جاشو عوض کنن، مثل گیگیت دیدی بعضی میره بالا میاد پایین، بتونن از این کارا باش بکنن. پس میصرفه. بعد گوگل لوگوشو که آپدیت کرد، حجمش ببین چقدر شد. حجم اون لوگوش تا قبلا چجوری بود؟ یه سایه روشن و اینا داشت. آره اون چقدر بود؟ 27 کیلوبایت بود اون عکس، بخاطر این سرعت لودش خیلی بالا بود. این یکی چقدره؟ 4 بایت، اصلا به کیلو نمیرسه، 4 بایت. یعنی عکس اومده اینجوری کرده، بعد به خاطر این مثلا لیات و اینا هیچ فکری نکرده. کاست بنفیت با کد نوشته که 4 بایت شده، ولی بعد خروجی گرفته ازش، با کد نداشت چیز نکرد، چون اون موقع پرفورمنس سی پی یو رو مصرف می‌کنه. اگه وکتورش بود فکر کنم مثلا نمی‌تونست وکتور کنه، الان با HTML5 دیگه چیکار می‌کنن که گیم می‌نویسن قشنگ باشه. خب به اینا چیزایی که مهمتر از خود درس، یعنی واقعا به این استفاده سایت رو گفتم خیلی کاربردی. کدوم؟ سایت گفتم نه. خب ببین الان من باید دوباره نصفه بالا سمت راست وسط مستطیل به ضلع فلان عرض برابر مربع و طول 2 برابر ضلع مربع. اوکی؟ طول مربع در واقع. خب چیکار کنم؟ پس اول باید نصفه بالا سمت راست رو به دست بیارم. بیا یه مستطیل می‌ذارم اینجا، اسمشو میذارم تاپ رایت کانتینر. این نصفه بالا. خب چجوری بچینمش؟ تاپ رایت کانتینر دات فریم مساوی تاپ کانتینر دات فریم تاپ رایت کانتینر دات فریم دات سایز دات ویت مساوی تاپ کانتینر دات فریم دات ویت تقسیم بر 2 تاپ رایت کانتینر دات فریم دات اوریجین دات ایکس دات ایکس مساوی تاپ کانتینر دات فریم دات ویت تقسیم بر 2. اوکی. بعد یه دونه دیگه میخوام دوباره برای توی این که همون مستطیل است در واقع. اوکی نمیتونم کمرنگ کنم. دوباره یه دونه دیگه میندازم توی اون تاپ رایته، بعد از این میگیرم اسمشو میذارم رکت انگل ویو مثل نوشتم. اینو چجوری مقدار دهی کنی؟ به هر حال باید یه جوری اون 4 تا مؤلفه رو بهش بدی دیگه. این از اونجایی که خیلی شبیه مربع است فقط یکم بزرگتره، من میتونم مساوی اون کنم. یعنی بگم رکتانگل ویو دات فریم مساوی اسکوئر ویو دات فریم. اول مساوی همشون کنم، بعد رکتانگل ویو دات فریم دات سایز دات هایت مساوی اسکوئر ویو دات فریم دات هایت ضرب در 2. ببین بازم نسبت به اون گرفتم و نرفتم. الان اگه مثلا تو بودی، توی که اون تن نشستی،
خودت میومدی اینجا مینوشتی x، یعنی مینوشتی استاتیک وید ضرب در 2. نه این کار نمی‌کرد. با شناختی که هم پیدا کردی ازش. خیلی خوب. حالا فقط میمونه چی؟ اینکه وسط اون بالاییه باشه. من میزنم رکتنگل ویو دات سنتر احتمالا مساوی رایت کانتینر دات سنتر. رنگش هم عوض کنم. قرار بود چه رنگی باشه این دوتا؟ این قرار بود آبی باشه، این هم قرار بود که گیرینش 255 باشه، اینش کم باشه. اوکی ران کنم. همه درسته؟ حس میکنم وقتی شما این شکلی میگه یه چیزی دیگه هست. تاپ رایته که درسته نارنجیه، ولی اون یکی نیست اصلا تو صفحه. گوش غیب شد. باید چیکار کنیم؟ باید چیکار کنیم؟ الان که نیست اول باید ببینیم کجاست، بعد میتونیم بریم. چجوری پیداش میکنیم؟ بریم تو ویو دیباگر. اینجا یه سری گزینه برامون. اول که یه ذره اینجوری میگردیم میبینیم زیر میرا چیزی نیست. نه نیست. خب کجاست بس؟ اینجا هم هست، میتونی روی اینا کلیک کنی، ولی اینا خیلی خوب بهت نشون نمیده کجای صفحه هست این چیزی که داری سلکت می‌کنی. میزنم اینجاست اون سبزی. خب گوش بس. یه گزینه اینجا داره که اگر شما اینو بزنی میاد همه اونایی که چون میاد خودش کلیپ میکنه، یعنی هر چیزی که بیرون اون ویو رو دیگه بهت نشون نمیده، مثل همون اتفاقی که واقعا میفته دورش سیاه میشه. اینو که بزنی دیگه کلیپ نمیکنه. معلوم شد افتاده اینجا. این چرا افتاده اینجا؟ سنتر اون با سنتر اون یکی. بله. یعنی سنتر این اونه؟ نه. این که اصلا کلش اینجاست، مگه میشه سنترش بیرون خودش باشه؟ این چپکی وارد کنید. چرا؟ خود نشون میدونم. کورم اون تو بغل. نمیشه دیگه. کلا لیات کردن، حالا اون که آداپتیو لیاته که اگه اینو یاد نگیری اوتو لیات هم نمیتونی انجام بدی. بزرگترین این سختی که داره اینه که همه چیش ریلیتیوه، یعنی همه چی به هم دیگه ربط داره. تا الان شما هر چی کلا هر وقت کد میزنی کداتون نسبت به یه سری چیزای ثابته، بالاخره میرسیم به یه چیزایی که ثابتن، هیچ وقت عوض نمیشه. منتها ویو چون نسبت به چیزای ریلیتیوه، اصلا علتی که از این کانتینرها استفاده می‌کنیم همینه، چون ریلیتیو همشون باید به هم دیگه ربط داشته باشه. این ریلیشن ها رو اگر درست در نظر نگیری، مخصوصا تو اتولیات اصلا نمیفهمی چی شد. درسته؟ الان چرا داره این اتفاق میفته؟ یه چیز دیگر هم با یه چیز دیگه قاطی کردی. یه مفهوم واقعی رو داری با یه مفهوم کامپیوتری قاطی می‌کنی. فضا اومده کانفیوز. مفهوم وسط بودن درسته، ولی تو یه چیزی رو در نظر نگرفتی.
اگه گفتی چیه در نظر نگرفتی؟ شما وقتی مثلا تو حالا من همیشه میگم که همه چی از واقعیت اومده، این هم از واقعیت اومده. اوکی؟ منتها وقتی تو واقعیت میگی که شد ویندوز شد تو واقعیت مثلا میگی این ماژیکو بذار وسط این تخته، شما مغز داری، کامپیوتر نیستی که میتونی حساب کنی که وسط این هست. چجوری حساب کردی وسط این کجاست؟ درز کی؟ این از کجا طولش رو حساب کردی؟ از اول از اینجا حساب کردی طولش، درسته؟ اینم همین کارو میکنه، از اینجا حساب میکنه وسطش. منتها وقتی میخواد بذاره اونو اونجا بر اساس چی؟ از کجا حساب میکنه؟ ببین الان من اینو حساب کردم، باید به دو تا عدد برسم دیگه، x و y. xش میشه از اینجا تا اینجا، یش هم میشه از اینجا تا اینجا، میشه مثلا 50 و 20. خب بعد اینو میخوام بذارم الان اونجا. وقتی میخوای بذاری اینو اونجا که نباید در نظر بگیری که اصلا همچین چیزی وجود داره، چون خطیه دیگه، هیچ خط نمیدونه که قبلا چه خبر بود. از کجا حساب میکنه؟ از اونجا. بعد 50 تا میاد این ور، 20 تا میاد پایین، میذاره اونجا. درسته؟ درسته یا نه؟ در صورتی که این دوتا جفتشون توی یه دونه چیز باشن، توی یه محور مختصری باشن، یعنی 0 و 0 خود این صفحه اونجا باشه و اینم که دارم میذارم 0 و 0ش دوباره اونجا باشه. وقتی این توی اینه چجوری حساب میکنه؟ شما میخوای ببینید اینجا کجاست؟ میاد اینو حساب میکنه، به علاوه اون میکنه، اینم حساب میکنه، به علاوه اون میکنه، میشه یه عدد خیلی بزرگتر. بعد این 0 و 0ش از کجا حساب میشه؟ از اینجا. همین چی شد؟ بعد انقدر اضافه حساب میکنه، میره بیرون. بفهمیدی الان مثلا فهمیدی چی باشه؟ این مرکز خود این یکی که از بزرگی حساب شده و با مرکز این کوچیکه که از این ضربه حساب شده میخواسته با هم بذاره، چون اون بیشتر داشته اون مبدأش متفاوت بوده اضافه تر گذاشته رفته بیرون. این یکیشون این سبزه مبدأ مختصری که همه مختصاتش باشه حساب میشه اینجاست، 0 و 0ش. این زرده مبدأ مختصرش اینجاست، برای این هم همینطوره، ولی چون 0 و 0شون روی همه به چش نمیاد. این که جاش عوض شده افتاده بیرون، این دقیقا همین رد افتاده بیرون، به خاطر اینکه این نسبی اومد جا. اگه یه ذره می‌رفت اینجا این یکم نزدیک‌تر می‌شد خودش. اوکی؟ حالا این چی در نظر گرفتی؟ این چیه؟ مساوی کارش چیه؟ از این وارد سمت راست رو بیزه تو سمت چپ. همین. وقتی اون وسط اینو مساوی وسط اون کن، شما تو ذهنت فکر می‌کنی که اینو باید ببره بچسبونه اونجا یا پین کنه این دوتا رو هم. پین هم ما داریم. بگی اینو بس کن رو برد. اگر مثلا بس کن مثل یک گیم. اینجا میگی اینو میکشی، اینم همچنان وسط اون وصله. مثلا یکم یه دیلی هم بهش میگی، مثلا با تأخیر دنبالش میگی. اوکی؟ الان که این کار نکردم، من گفتم این عددا رو بریز تو. عددا چند بود؟ مثلا یه عدد اشتباهی. ریخت توش افتاد. چرا کنم حالا؟ بکنم بازم نگرفتین. خیلی تجربیه این. سنتر بگیر. الان نگاه کن، من این خط رو اصلا کامنت میکنم. قسمت سنتر رو کامنت میکنم. خیلی دردسر میخواد. خیلی باید تمرین کنید. نگاه کن. بازم یه ذره کجه ها، یعنی یکم پایینه. چی کد زدین الان؟ کامنت کردم اون قسمتی که گفتم سنتراشون مساوی کن، کامنت کردم. خودش اومد یکم ولی بالا پایین بالا پایین هنوز کجه، ولی ببین چقدر نزدیک‌تره. می‌دونی چرا؟ چون الان فریمشو من با فریم آبیه الان یکی کردم. فهمیدی؟ یعنی اگه الان بیام اینجا اینو بزنم، بعد بزنم اینجا اسکوئر
view dot center چیزی که در نگاه اول بهش فکر میکنی اینه که این الان سبزه باید بیاد بیفته رو آبیه، اگه نه باید نگاه کن رفت سر جای خودش، چون آبیه نسبت به سوپر ویو خودشه، سبزه نسبت به سوپر ویو خودشه، اصلا هیچ وقت این دوتا رو هم نمیفتن با یه عدد ثابت. اوکی؟ که البته من نباید اصلا این کارو میکردم، چون تو صورت سوال نگفته بود که اینو وصلش، یعنی یه جوری ارتباطش بده پوزیشنش رو به اون مربع. میتونم بگم که اگه ما بیایم دات ایگرگش مساویه دات ایگرگ سوپر چیزش بشه، سوپر میوش بشه، ایکسش که خودش درست بود از اولش. اوکی؟ حتی کار درست ترش اینه که بیای مرکز مبدأ مختصاتاشون رو مثلا بندازی رو هم. تو مثلثات و اینا داشتیم تو هندسه انتقال محور مختصات، ایکس بزرگ و ایگرگ بزرگ، مثلا مبدأهاشون یکی که خب باید اوریجینش رو باید اصلا کلا عوض کنی که انکر پوینتش رو باید عوض کنی که بر اساس اون همه این اتفاق میفته. چیزی اسمش انکر پوینت توی یه لیره، حالا لیر چیه و اینا خودش دوباره داستان داره و میتونی جاشو عوض کنی دیگه از بعد نسبت به اونه. یا اینکه یه فانکشن درست کنی که بیاد این دوتا رو بندازه رو هم که بیشتر استفادهش واسه وقتی که شما داری تاچ میکنی یه جایی رو. مثلا شما وقتی که داری این سبزه رو تاچ میکنی مختصات تاچ کجا رو بهت میده؟ از این اول فریم سبزه مختصات تو ویو اصلی رو بهت میده مثلا. خب منتها تو میخوای ببینی کجای سبزه رو تاچ کرده، باید بگی اینو کانورت کن اون مختصات رو به مختصات این ویوه، ویو دوتا ویو ها رو ازت میگیره کانورت میکنه به اون جدیده رو برمیگرده، یعنی مبدا مختصات رو تبدیل میکنه جدیده رو بهت برمیگرده. خودش متد داره لوکیشن این ویوه، مثلا این یه لوکیشن داره، اینا لوکیشن این ویو رو بهش میدی خودش مبدا مختصاتشون رو یکی میکنه جوابش در مثلا موقع ممکن نیست منفی به دست بیاره. چه ولی مشکل نداره فریم کامپیوتر منفی چرا داره؟ حالا اگه من این آبی مثلا این سبزه رو منفی کنم میفته این میفته بیرون صفر و صفر خودش میفته اینجا، مثلا ایکسش رو منفی کنم میاد اینجا چون صفر و صفرش اینجاست. اوکی. خب بریم یه آنتراک بیانیم.